خواهی همش تفتیم اچه خواستیم بریزیم خواستیم نه گوشت بزن اوی گراشون بو قابلانه دیگه خوبه داری که همیشی داری کناراش آنخ نکنید میسید یک در خاکستری کم رنگی همین سمت روشی نشه همین سمت روش
یه چنگال باید بیاری؟ نیست خیلی هم خوب بیا خوب شد دیگه از بهترشی میخواد سری میری آورم سیگاری به آورد اینجا بشین جانم. چیه؟ این نونه که جلو آفتاب دیروز باختم اینم هوا داغ.